دوستا و قمای گل سلام. ما مطلب یک گذشته یک چند عرصه یک دو اینترویو داشتم که تقریبا منی آردوشی یک کامن اکسپیرینس بود. منی از او اکسپیرینسی بود که از ما پرسان میشد که خو تو که مطلب منی اینزی کمیونیتی هسته دیگه تو برای از او مردمایی که خلاف شی تبعیض میشه یا فر مثال کسته کمزور هستن پایمانده هستن تو برای از نکسته چیکار کردی؟ دیگه ما دزین از خود خو اول ندفع که سوال از ما پسند کردم ما خو سیاسی نماینده نیستم اگو کس مر انتخاب نکرده ما خو اگو افیشل پوزیشن ندارم ما اختیارات ندارم ما طاقت ندارم این سوال کسته چرا از ما میشه مطلب یک اکسپکتیشن کسته چرا از بعد دوباره مطلب دزین مامات که خو دینوان یک شهری کسته دیگه تو وقتی که یا دینوان یک ممبر یک کمیونیتی که تو هستی دیگه یه چیزا کسته حسابی فرضیه مای مطلب ده حساب تر میشه که تو حصه فرض تو مای حصه فرایض تو کسته حساب میشه دیگه خو مای چر کسته را گفتم از خاطر ازی گفتم که وقتی که مطلب ما در مسئله آزادگی که ما میشنم که سوچ کنم دیگه اون چی کسته یک اکسپکتیشنی دیگه مایه لیکن او اکسپکتیشن کسته قد یک نقطه نگاه دیگه مایه او کسته بعض اوقات از قوما مایه مگه خو شما که فر مثال در خارج میشنن شما کسته چرا لابی نمونین برای مردم از مو کسته دیگه تو مطلبی دو مختلف سوال است یکشی از طرف قوما است یکشی مطلب از طرف از او ارگنایزیشن دیگه است. خب به هر حال این دو مختلف نقطه نگاه منیش که است یک کامن چیز داره. خب اونایی که مطلب از طرف ارگنایزیشن است اونا خب مطلب تر سوچ میکرد خوی یک مطلب کر دینوان یک شهری یک انسانی که مطلب مگه ما خو خانده تو دیگ استیج خود رسنده دیگه مطلب اینی سه فرایض است استعمال میشه. اونایی که مطلب نمیتونن برای خودون گپ بگن یا نمیتونن از حقوق خود دفاع کنن یا مطلب قابل زنی و تو باید دیفندر از نه جوش تو باید کسته چیزش نه مطلب اینجا یک سورت اکاونتبیلیتی کسته بلیستمای دیگه مطلب لیکن قوما که مگه او توقع از نکسته از خاطری از او کسته ما در اونجی مطلب ما اعتراض نمونم بلیز نه لیکن ما میخوایم خالی یک پوینت دیگر مطلب اونجی ریلیتد چیز کنیم نیوسته که مطلب صحیح است مطلب ذمہ داری است که مطلب مو کنی خو هر کس مطلب مطابق واس خم منظرت نی که مطلب تو چرچه کنی لیکن برای ازو کسته تو مطلب یک چند دانه شرایط دکار داره او شرایط مطلب یک بنیادی ترین شرط از او کسته تعلیم است او ایژوکیشن است او شعور است فر مثال اگر یک قوم از ما توقع کنه که خو یار تو چر برای قوم از ما کسته لاوی نمونی او غنا کسته در برای قوم لاوین باز ما خو او سطح تعلیم یا او سطح شعور یا مطلب او سطح اسکیلز آیا ما دروم که مطلب ما برای قوم خلابی کنه یا نه مطلب اینی شرط هم نه مطلب چیزار کسته ایر نارمالی کسته قوما کسته چیزا نمونه خو مقصد این امزی ویدیو اونمو است که ادوکسی که مدرو گپشی میزنی که مطلب تو وقتی میخوای برای گو چیز ادوکیت کنی مطلب آواز زو کسته جوشنی برای زو کسته یک چند شرایط کسته لازم است بدقسمتی این است که وقتی که مطلب مو تعلیمی سه تعلیم از مو که بودن این مثلا ما خود خورده رو اینجا گپشی میزنم و همون تر مطلب چرا که فرق نکده دیگه باقی قوم که رنگیز ما ورین تر تعلیم حاصل کده دمزو ماحول دازو چیزا که حاصل کده اونا تقریبا در نظر از ما سیم اکسپیرینس رکسته شیر نمزو خاطر این ویدیو از یک لحاظ کسته رفلکشن است برای زو سیت سکیلزی که مو از ضرورت داریم ما محسوس کردم خو ایسه بخشی سه تعلیم از ما نبوده خو باید در کسته ما رفلکت کنی اور کس باید قد قوما دیسکشن باید کسته گفتش نه باید دوباره شعور دادش نه تاکه دیگه قومام کسته فرق بیتن ما بین لابیگری و ادوکسی چرکی لابیگری یک کلان حصه شی ادوکسی ہے بیسیکلی یک کلان حصه لابیگری کسته ادوکسی است و برای ادوکسی کسته تو لازمی است که یک بنیادی چیزار کسته تو باید داشته باشی بنیادی سیت اسکیلز کسته داشته باشی خو اول مورم طرفی تعلیم خو مطلب کدام حصه کم بود من در فر مثال من حصه تعلیم از مو کسته میشه
یاد دهانی میشه که قائد اعظم کسته درباره وکالت پاکستان کرد مطلب کسته مطلب اگر مثلا بشنی مطلب برای خوب اگزمپل بود دیگه سی تعلیم و مطلب ذکر بهتر اگزمپل کسته چطور میتونه باشه لیکن مور صرف این گفت که پاکستان که قائد اعظم کسته بعد از مختلف استرگل کسته و قائد چیزر حاصل کرد پاکستان را حاصل کرد لیکن او ادوکسی کسته منیزو دیتیل شنم گفت اون چی کسته مو یاد بگیری که مطلب چیزه لیکن حقیقتی است اگر مور فر مثال ما گفت که قائد اعظم از خاطر ازی کسته و قائد اعظم جور شد از خاطر ازی که او ادوکسی کرد برای پاکستان کسته برای یک آزاد ملکی برای چیزش کسته لیکن وقتی که او ادوکسی کرد منی از او ادوکسی کسته او پیش مختلف مردم کسته باید مرافت او هم باید مسلمانان را کنوینس میکرد هم انگریزار کنوینس میکرد هم هندوار کنوینس میکرد تو خو مطلب رنج ادوکسی رنج چیزی زو کسته مختلفه نال فر مثال اگر اون رفت قد گاندی یا قد جواهرلال نهرو یا فر مثال قد کانگریس پارتی کی گپ میزد که مطلب که ریپرزنت میکرد هندو میجارتی چیزر کسته هندوستان را خوب باید کسته دیگه او طرف میکرد که مطلب اونا باید کنوینس شنه دیگه مطلب کنوینسینگ مطلب انگریز را که میکرد انگریز خوب از خود دیگه خاصیت داشت چرا که اونا بریتیش امپایر کسه چیزم که دیگه ادوکسی قد بریتیش دو مختلف بود لیکن وقت پیش مسلمانان میمد خو مسلمانان کسه مختلف خوی مختلف طبیعت داشت دیگه او هندوها مختلف از انگریزا مختلف تو مطلب قد سه مختلف جماعت کس در گپ میشنه و مسلمانان هم وقتی که تو گپ شی میزنی مسلمانان هم مختلف طبقه داشته گیریت قبایلی علاقه بود که فر مثال کسته مثل بلوچستان وری مثل خیبر پختونخوا وری و دیگه هم هستند که شهری علاقه مثل که فر مثال کراچی و لاهور و چیزا وری که فر مثال سند و پنجاب را کلان شهرش که مودرو گپ شی میزنی خود تو هر جایی که خوی مردما یا نوردن پارت انډیا که مطلب اکثر مسلمانان که از اونجا ماده خود تو فر قائد اعظم چرکی وکیل بود او بیسیک سیت اسکیلز را داشت آلریدی او سی تعلیم شی که بود دیگه او همز خاطر کسته میتونست قد هر سه طرف کسته نگوشیت کنه هر سه طرف را کسته کنوینس کنه برایش کسته اونو چیز را کسته منی حصه تعلیم از مو دادم شو دایورس طریقه که مطلب قائد اعظم که تعلیمات را حاصل کرد نه دیگه باقی یک چیز که مطلب قائد اعظم لیک مونه نه مطلب یک چیزی که مطلب قائد اعظم مورا یا که مطلب صلاحیت چی نداشت یا که فر مثال رو موقع میلاونشت اکثر مردم گور موقع میلاونشت لیکن ما میگم شاید او صلاحیت چی رم کستن نداشت چرا که مطلب ادوکسی کسته یک چیز است که تو قائد اعظم در نظر از ما تر شد که او استه میچور شد مطلب چی دوران تعلیم شی مطلب وکالت شی مطلب یاد خود داد اسکیلز را نه مطلب از او چیزاش یاد گرفته قد مردم تابال شد برای مردم کیسای مختلف که کار کرد لیکن یعنی مطلب د دوران پروفیشنل لایف لیکن یک چیزی دیگه مطلب که مطلب در نظر ما که زیاتر تهانوز سینز از مست او لیک از بود قد از موقع میلاونشت که دوباره استیت کسته بشنه سوچ کنه نه که فر مثال پاکستان چی رنگ ملک جور میشه و برای زو او کسته ادوکسی نتنستد که مطلب ٹھیک مثلا برای آزادی پاکستان مطلب ادوکسی کرد قدر سه گروه لیکن برای کو چطور استیت جور شنه و استیت کسته چطور بیتنه که است دبلی یک استیت باشه که سروایو بیتنه و برای بهتری مسلماناش نه اونو چیز را که است قائد اعظم که است دو ایریا که است شاید زیاد موقع ملاو نشد که مطلب بشنه دیپ سوچ کنه چرا یا او ایریا مطلب لیک اف اکسپریانس ما گفتم میتن مطلب در نظر ما قائد اعظم اونجا دیپ ریفلکشن که است نداشت دیگه موضوع خاطر او حصه ادوکسی در نظر ما که است بسیار امپورتنت یعنی مطلب وقتی که مطلب مو تعلیم داده میشه او چیز که مطلب مو لیک مونی مطلب که است باید مور یاد داشت نه کی خو قائد اعظم خود تر بود لیکن قائد اعظم که است سی ادوکسیش باید دو بخش می داشت یک بخشی که است کامیاب بود یک بخشی که است ناکام بود می که مطلب مو امروز پاکستان نمونه زی استیت که درو میگن که کنفیوزد استیت کنفیوزد مردمایش که است کنفیوزد از خاطر ازو که مطلب اینجا کسته ادوکسی نشته پراپر کانسپتی که چی رنگ استیت میخوای اونور کسته اینا نتنیست جور نتنیست دیگه ما مطلب خالی قائد اعظم بلیم نمونم چه خوخ مطلب لیدرشپ یک ایسیش کسته بود دیگه هم کسته اونجا لیدر بود مطلب کسته لیکن هم پورا لیدرشپ که مطلب مسلمانان که مطلب پاکستان اشت اینی سر کسته اونا منیش بود خو اینی چیز کسته نال بریزی دینوان گازره چرکی مطلب ما
بعض اوقات در دل آدم درد نمیگه یار خب موز خود ملک نداریم، موز خود کسته چیزا کسته آزاد ملک نداره. بعض اوقات آدم میشنه سوچنه که اگر اون ملک مومی داشتی ورنگه پاکستان وریم بود بس چی رنگم شد. دیگه خاطر کسته بشنی یا رنگه افغانستان وریم بود چی رنگم شد. دیگه خاطر شاید در نظر زما مطلب فطرت مور درو موقع میده، قدرت درو مور موقع میده که مثلا کسته بشنی اردو سیت سوچ کنه چرکی چانس ماه. این الفر مثال برای می استرگل آذر اگر شما بیشتر کست سوچ کن پیش آذر کست دو دفعه چانس ازی بوده که مطلب اونا استیت خورا جور کنن، آزاد استیت جور کنن. یعنی مطلب یک دفعه کست 1979 که مطلب انقلابی چیزا کست انقلاب که دمنی افغانستان میشه دیگه توخ مطلب زمان آذر این چانس داشت که مطلب جور کنه برای خود استیت، لیکن چرا آذر کپاسیتی نداشت، نه آذر پتانسیل نداشت، آذر نداشت که او استراکچری حکومت جور کنه، نظام حکومت جور کنه، کپیبل نداشت، هیومن کپیتال نداشت. دمنیزو دویم ندفهم هم که مطلب فر مثال حکومت نجیب که مطلب از بین مور و حکومت مجاهدین ما خب باز از را چانس داشت دیگه مطلب باز رگو کم بهتر شده سیچویشنش، لیکن بازم دست قابل از اون بود که یک استیت جور کنه، یک بنیاد یک چیزر کسته جور کنه. این در نه که فر مثال امروز مو بگیر طالبان آمده این چانس بالکل از پیش از را ختم شده. در نظر از ما این چانس باز ما برای از را باز ما شرطیه که مو تیار است، مو دیگه او کانسپتی تبالی پورا از کنوینسید نشده که اون از خود میتونه ملک داشته باشه چی که مطلب اونای کانسپت دزین چی باشه که اون ملک چطور باشه، بنیادایش چطور باشه، دیزاینش چطور باشه، ساخت چطور باشه، منیشی مطلب یک فرد منیزو که است رول چیز باشه، رول استیت چیز باشه، ریلیشنشیپ استیت قد فرد چیز است. نه اونو چیز است که مطلب یک چطور مو میتونیم یک انسانی ریاست جور کنی اونور که است مو دباریش که است هیچ سوچ نشته، غور نشته، فکر نشته. باید دباری زی تایتم صدها دنا کتاب لکایم شد، صدها دنا هر زمان که حضرت نیست دباری زی که مطلب چطور استیت مو داشته باشی رول افراد ولی زی صدها کتاب صدها داکومنتری جور صدها چیز که مردما د ذهن فول کلیر باشه که مو چیز میخوای، چی رنگ ملک میخوای، چی رنگ نظام میخوای، چی رنگ حکومت میخوای، هر تیمنا تمامش کلیر بود. در نظر از ما او تیم که است حاضر کیپیبل از این موشه که مطلب اگر گوتم چانس بای برایش که است او بهتن از خود یک استیت جور کنه و استیت او سروایو میکنه برایش که است. دیگه ما مقصد از این ویدیو این بود که مطلب ما بگم وقتی که مو میخوای چیز کنی، وقتی که تو گبی چه زر میزنی، وقتی که تو گب زیر میزنی که یار ما بر لابی کو برای از ما برای چیز لابی کنی، وقتی که تو یک کلانترین حصه چیزا کستن ما مطلب برای شما کست لیست کردم اینه که مطلب گب از ما باشم فرم سال ما کست از ولی چیزا گرفتم مطلب بنیادی ادوکسی که مطلب بنیادی سکیلز که مطلب تو چطور چرا که تو وقتی که میخوای ادوکسی کنی، وقتی که تو میخوای لابی گری کنی، بنیادی عنصری ازو کست بنیادی عناصر ازو استام کلانترین سرشسته که تو یک کلان یک استرانگ کیس جور کنی و تو کیس خور کس تو بیتن دیفند کنی. القاعده اعظم تو برای پاکستان یک استرانگ کیس جور کرد و او کیس خور کس تو دیفند کرد. دیگه اینی چیز را کست مور منی تعلیم از مو کست اینی چیز کست نیه. یعنی مطلب مور یاد دادن نمیشه که مطلب مو کست اگر میخوای برای گو چیز ادوکسی کنی برای مو چطور کیس جور کنی و او کیس خورمو کسته چطور بیل کنی. او قاعدزم خو وکیل و دی سی ترینینگش کسته مطابیر داشتد. دیگه نال فر مثال کسته مقصد از این ویدیوم کسته میسته که ما بگم ما مطلب اینیه که مطلب ما خالی بگم کیاره یگو اداره بود میخواستم برایش کار کنم دیگه اونایی که اینترویو کرد از یالا کسته گفت ما از یالا سوال کست از ما پرسند کرد دیگه مقصد از ما از مثال دادوی زو مثال دادوی قاعده از میسته که مطلب اینجی ما مطلب منی از این ملک که مطلب ما ابزرو کردم که تیچرز کسته برای استودنت کسته ادوکیسی مونه مطلب کوشش مونه دیگه مطلب دکتر کسته برای پیشنت کسته ادوکیسی مونه مطلب پلین جورنه که مطلب هیلت زو چطور ریکاور شونه دکتر تیچرز کسته برای استودنت که ادوکیسی مونه برای نه کیس جورنه خب فر مثال اینی وسایل د کار داره، اینی اپورتونیتیز د کار داره، اینی اسکالرشپ د کار داره، اینی چیز د کار داره. دیگه مثلا تو کن بس برای تو باید کیس جور کنی دیگه بس تو باید کیس خود تو باید دیفند بهتنه چای که تیچر باشه می کارمونه چای که مثلا کسته وکیل همونه کی مونه برای کلاینت کسته مونه دیگه سیاست دانا میمونه مثلا سیاست دان برای
کانستیتیونسی خو کسته یا بریزو علاقه که اون هر مردمایی که انتخاب کرده بریزو کیس جورنه استرانگ کیس جورنه خو این علاقه بو چیز ضرورت داره چیز وسایل داره چیز مسائل داره یا دیگه اون مسائل کسته بریزو استرانگ کیس جورنه که خو این مسائل اینی حل چسته وزور کسته ادوکسیش کسته بریزو مونه و کیس دیفین تاکي بریزنا کسته وسایل بیره یا تو قانون پاس کنه یا تو پالیسیا کسته بریش کسته جور کن تو کسته دیگه کسته ادوکسی گروپار شما خبر هستن اکتیویستار شما خبرن که از ماحولیات گرفته از حقوق اولاد ریزه گرفته از حقوق زن کسته مثلا منیش کسته گرفته و حقوق ماینورتیز کسته گرفته مطلب مقصد دیگه است که وقتی که تو چه زمانی ادوکسی کی مطلب منی افر مثال د ازرگو کی و لفظ لابی منی ازر کسته زیاد چیزا ماده ما و لفظ خوش نه در ما ادوکسی کسته زیاتر خوش درم زو خاطر چر کی منی زی گپ پیغام کلیر نه چر کی منی لابی کم زو نگاتیو ما مرد ما خیال نگانم تو خالی پیسه تیر کدی تو خالی شناخته ودی کنکشن ودی زو علا کسته تیر مشن نه منی وقتی که تو ادوکسی مگی ادوکسی کسته دماغ تو کلیر است که هر خو ما تایم برای زی مردم که مثلا کار کنم برای حقوق از مردم که ما گپ میزنم برای زی ما باید کیس جور کنم کیسز ما باید استرانگ باشه خو من زی چند ریکوایرمنت است که مثلا ما کستم گو وقتی که اول بیل ما گپ مکمل کنم که مثلا ما میگی تو که مثلا ټیچرز کسته کلان ترین حصے ذمہ دار شسته که برای استودنت خو ادوکیت است ادوکیت استودنت خسته هر استودنت خو مطلب او کسته تو اون که یار می استودنت از کامیاب انسان کسته جوړ نه امی کسته منی زی گول کسته خوب لرنر جوړ نه مثلا کسته د یو امر ابجکتیو کی منی لایف خدره کسته ور یک تا یک هدر کسته و حاصل کنه ټیچر برای استودنت خو ادوکسی مون وکیل برای کلانت خو منه پالیټیشن کسته برای علاقه خو نه مطلب د زمانی چیزه کسته شمو شیندین د زمانی یونانیا کسته بود یونان قدیم ر کسته تو خو منی زو کسته بالکل یک گروپ خاص فلسفرز بود که اونا یاد میداد مطلب سیاست دانار که مثلا کسته اونا چطور د پیش مردم که موره فرمسال د پیش اسمبلی موره کیس خو بیلد کنه جور کنه استرانگ آرگومنت کنه برای چیزی که یک سیت اسکلز یک سیت فلسفرز که اونا صرف کار از نهاد که مردم ترین کنه که منی سیاست کسته شوق داشت آیا واقعی سیاست دانا از ما مترسته که مطلب اونا یاد دارن که مطلب چطور کیس استرانگ کیس برای مردم کسته جور کنه مانم برای یک علاقه کسته چرا که ما گپ زرجات در کسته اینجا ما بال زدم نمیگم لازمی نیست که مطلب تو خالی برای زرجات گپ دی زرجات خاص برای یک هزارها کامپوننتس داره که هزارها جزء داره که تو برای کسته که اون کار کنی تاکه تو تیار باشی که تو مکمل اوش نه تو بنیادای زی استیت کسته برای جور کنی برای تو جور کنی تو باید هزارها جزء داره که برای تو کار کردنی است بریزو دیگه تو برای هر لازمی نیست تمامی کسته برای استیت کار کنه برای جور کدو یک استیت جور کنه تا قاعده زدن باشه نه تو برای یک حصهش کار نه تو میتونی ټیچر باشی برای استودنت کار کنی تو میتونی وکیل باشی برای کلاینت کار کنی تو میتونی سیاستدان باشی برای علاقه برای مردمای خونای که تو انتخاب کرده برای زنا کسته تو باشی فرمسال اگر تو دکتر هستی تو برای مریضای کسته تو ادوکسی کنی لیکن در نظر مست که هر آزره مطلب ذمہ داریش میشه که برای مردم خو کسته نه برای چیزی خو کسته برای ملک کسته مطلب ازرجات کسته ازارستان کسته برای زو کسته چیزا کنه ادوکسی کنه خب حصه ادوکسی است تمام کلانترین مطلب چند عنصر داره بنیادی ترین عنصر چیست که ریسرچ مطلب تو باید فول کلیر باشی فول بهترین فول دیپ معلومات داشته باشی مثلا تو اگر برای مردم خمونی یا مثلا حالات که تیر میشه سیچویشن تیر میشه تو باید که فول دیپ ریسرچ داشته باشی تو بنیادای است تو که فول بله دیتا باشه بله فکتس باشه خالی که بله شنیدو والا گپ نباشه که او که باید که فکتس باشه که مطلب مردم وریفایبل باشه دیتاش استاتستیکس باشه که وریفایبل باشه که دیگه مردم بهتر نور وریفای کنند تاکه مطلب قابلی باور باشه دوم که تو باید وقتی که تو مطلب ادوکیشن تو باید فول کلیر ابجکتیو داشته باشی که تو چیز میخوای
ایتا نمیشه. فرض مثال ما برم بگم یار ما از هزارستان میخوایم، خب مردمات رو کس برای هیچ کس قابل قبول نه، نه برای او قابل قبول، نه برای ازبک، نه برای تاجیک، نه برای ایرانی، نه برای چاینیز، نه برای پاکستانی است، نه برای امریکایی است، نه برای عربا، برای هیچ کس نیست دیگه. برای زو که تو دوزو استیج برسی باید تو دیگه ریز ابجکتیو وای دیگه بگیری که اچیویبل است، که کنوینسینگ است، تا که تو دزو لیول کسته برسانی. نیر کسته متا یعنی گبر کسته ما میخواستم بگم چر که دوستا از مو که وقتی که مگه لابی اونایت خبر نه که تو درو چیز میخوای دیگه. بعد اوقات لابیگری نه صرف دنزیات میشه که یار یک کلانی سی مردمار کسته برو بدر کن. خب متا بو یک کمس کا کلیر ابجکتیو خواسته سیب نه است که تو باید فول واضح نزو آدمی که تو میخوای قچی گپ دی برایزو که مطلب تو ادوکیسی طرف ازو کنی، تو باید فول کلیر اندرستندینگ ازو آدینس داشته باشی. تو درو د کجا میخوای گپ دی، تو میخوای د کجا ادوکیسی کنی. فرض مثال ما برای مردمای که ما میخوایم کنم مطلب ما باید قد کی برم گپ دیم او آدینس از ما کی است، بیکگراند از نه چیز است، چیز بریز نه چیز باورات دارن، مثلا که است چیز اختیارات دارن، چی کار میتونن که است دیگه. مزو خاطر باید تو فول متر کی ابجکتیو تو کلیر باید باشه دیگه. متر که است باید آدینس هم تو باید که است بشناسی، تو باید از باید که است تو باید استرانگ آرگومنت داشته باشی. نه تو خنا تمام از نه که است تو کار میخوای، تو باید ریسرچ میخوای، بریز نکسته تو باید خود تیار کنی دیگه. اینی چیزا که است منی مردم از مو بدقسمتی نی، یعنی مطلب مو تعلیم یاد نمیدی، مطلب مو یاد نمیدی اینی چیزا که است سیت اسکیلز که باید استودنتس تمام استودنتس ها که است باید داشته باشه، لیکن بدقسمتی مو داده نمیشه، یاد داده نمیشه دیگه. که است علاوه از که مطلب تو استرانگ آرگومنت که وقت منی متر که ما پیشتر گفتم که بنیاد باید بله اوییدنس باشه، بله مشاهدات باشه، بله وریفایبل فکتس باشه، بله دیتا باشه، وریفایبل دیتا باشه، بله سورسای باشه که اونا قابل اعتبار سورسا باشه دیگه. بله گمنام سورسا که است نباشه، بله یگو دروغ و بله غټ و بله یگو چیز که است نباشه، چا که او چیزا که است مو اپیل تو رقم منمو مردما که است چیزا نمونه تو باور نمونه دیگه. ایموشنل اپیل هم که است بسیار کلان چیز است که تو مطلب اندیویژوال استوری آره که است تو میری اندیویژوال آقات که است تو منی شامل منی آدمایی که ریال است تو منی مستن چرکر کس ایکا داره، بابا داره، خوار داره، برار داره، زن داره، اولاد داره، یا مثال چیزا داره دیگه. اونو کانکشن هایی که مردم اگر تو رو نار که بیلد منی اونا دیگه مردم هم که است و چیزا تو اون دراما خطا چه می چیز است که می چیز خویی که است نشون میده ریلیشنشیپ بار نشون میده دیگه. مردم ها که است تو مثلا یک دراما رو که جور نه، یا مثال فیلم رو که جور نه، تو نه هیروین رو که است دستور ریلیشن داره فول از دیگه مختلف قوم و مختلف زبانه فیلم بخیده مختلف زبانه فیلم میتونه د انگلیش باشه، میتونه د هندی باشه، میتونه د چاینیز کورین باشه، مثال د ترکیش باشه ریسنتلی، د فارسی باشه، د عربی حتی که است باشه. لیکن تو کنو مثلا تو قدزو که است کانکشن داره ایموشنال که مطلب تو مطلب میخوای که مطلب یار میرو گو کار نشته مثال هیروین گو کار نشنه مثلا هیروین دیگه که است برسه تو کن ایموشنال اپیلم که است بسیار یک کلان امپورتنت است. دویم که است باید تو ایتنی که فرض مثال ما مثلا یک گبر که میزنم یک ابجکتیو یک میخوایم برای گو چیز کی ادوکسی کنم برای دیگه وضو گو ابجکشن که است نماید ولی زو اعتراضات نماید شما میشه شندنی وقتی که مطلب بوش کردن دیگه تاج مگر تو بله توییتر موره تو برای حاضر گو چیز لکاین یا فرض مثال بله سوشل میدیا یک بلو خول حاضر خودتون اعتراضای شکسته د بلی شما مثلا اوغو بلی زمونه بلوچ منه یا فرض مثال که است بعض اوقات که است ایرانیا منه بعض مطلب مقصد گزمنی که گو نامی گو قوم رکست اینجوری مطلب مقصد مخالی مثالی بود که وقتی که تو یا گو ادوکسی که منی لازمی است د مردم خو قدستو مختلف خیالات داره، مختلف نظریات داره، بعض اوقات کلیش اف اینترست که است د منی زموشه مردم ابجکت منه بس تو باید بریزو که است تو تیار باشی که خو اعتراضات که تو اعتراضات رکست تو سیویل طریقه انسانی طریقه د احسن طریقه کسته تو چطور میتونی و اعتراضات رکسته تو بریزو کسته جواب شی بدی تو باید کسته دی چیزارم کسته تو بریزی نا کسته خود تیار کنی وستام کتگه پرکتیس است بار بار ادوکسی نیه که فرض مثال یک دفعه ما رفتم قد فلانی ملاو شدم ما رفتم قد فلانی ملاو شدم بس گم شدم بس او خو مطلب ادوکسی نشد دو خو مطلب کسته تو نه چیزارم شی ادوکسی میشه که تو بار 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 بار
دیگه اینی که مطلب تسلسلی که تو دمنش میلی اینی که است کلانترین انصری ادوکسی دمنش است وازو که کلانترین چیز شکست باید ایتیکل کنسیدریشن که مطلب تو باید وقتی که تو ادوکسی مونی تو باید اخلاقیات را خیال شرکست تو بیلی تو کنی که مطلب از منی حدود اخلاقیات کسته که برو بدر شدی تو ادوکسی خور کسته کمزور مونی تو هرت مونی تو د جایزی که مردم خور فایده وی تو کسته نقصان وی اگر تو بسیار کسته یک غلیظ زبان استعمال کنی یا فر مثال کوشش کنی که دیگر داون گریڈ کنی یا دیگر کسته تابیزنی یا فر مثال دیگر چیزا کنی او چیزا کسته نقصان چیز زیادتر است در نسبت فایده شی کسته مزه خاطر وقتی که تو ادوکسی مونی اخلاقیات رم کسته تو کن مطلب پورا چیزار که ما گفتم شما که اینال فر مثال ما گفتم شما گوش کردین شاید کسته یک دامنیت بعد شاید تمام از نکسته زیاد چیم بوده کلان ایسیش زیاد چیم بودم زو خاطر ادوکسی کسته در نظر از ما پرکتیس میخواه یه دست مثلا کمیتمنت میخواه تو باید ایره کنی تا کسته است یاد بگیری کنی باید یاد بگیریم زو خاطر کسته دو باید کسته نه چیزا کسته پرکتیس شنه دیگه اونا آدمایی که در نظر از ما منی معاشری از ما کلچری ادوکسیت نیه مثلا شما کسته بسیار شاید کم بوش کده باشین که یه گودنه فر مثال کست ما باید نگم چر که ما خود ما مستان که مطلب تیچر ها کست برای استودنت ها کست ادوکسی کده باشه فر مثال وکیل ها کست واقعا کست برای کلاینتس کست ادوکسی کست کده باشه یا دکتر ها برای مریضا ادوکسی کده باشه یا مثلا سیاستدانا برای کانستیچوئنسی کست برای مردمایی که اونا انتخاب کرده برای ازنا کست کده باشه یا فر مثال خانندای ما که شعور داره برای ازنایی که مطلب زبان نداره زبان دزی نی که مطلب اونا گپ زدن بدن زبان دزی سینس که مطلب اونا از حقوق خبر نی از حقوق دفاع نمیتونه ریلیونت اداره خبر نی ریلیونت آدمار خبر نی نمیتونه صلاحیت ادوکسی ر سکیلز که ما گفتم نداره برزنا کس ادوکسی کده باشه نه دیگه کسته فرم سال کسته دیگه خوب میتونه تو یک هزارها انواع و اقسام ادوکسی کسته تو داشته باشه دیگه او منی کلچرزمو منی معاشریزمو چیزا کسته نیه نه دیگه امزو خاطر کسته منی ازمو کسته از کورنر میتینگ او رفتو قد ازی فلانی ملاو شدو قد فلانی ملاو شدو رم کسته وانس ا وایل کسته دیگه تو کوم پراپر کیس جوړ کدو این ترکیب ما میگم پراپر کیس جوړ کدو پراپر آرگومنت بیلد کدو پراپر ایویدنس و فیکٹس کسته جمع کدو ریسرچ کدو پراپر ڈاکومنٹیشن کدو پراپر پابلیکیشن چی پراپر چیزی شی پس پشت چی دیگه فر مثال ای کسته خو یک سرچ که ما مطلب زیاد چی رفتی است که تو مطلب فالو اپ کدو هم میخوای نه که فر مثال تو یک دفعه رفتی یک کیس جوړ کدی بیلد کدی خو تو اپیل کدی بردی چیزا کدی تو از بعد پس پشت چی باید فالو اپ هم کنی که مطلب خو چیکار چیکار نشد دیگه باید تو اونو فالو اپس کستم بسیار یک امپورتنت رول داره خب مطلب تمام از این بار کس ما برایشم کس گفتم دیگه تو خینال فر مثال کس مو دمنی معاشره مو چیز کس یاد دادمشه دیگه تو خینال مثلا کس ما کی مطلب یک سید و کسر گفتم ما باید یک نگاتیو مثال میدم بدقسمتی او نگاتیو مثال کس از عمران خان کس دادمشه دیگه می دنی که مطلب ما نفرت داشتم لیکن او ترستم او از بس که کلوتر غلطیامونه بس که کلوتر زو همزو چیزا والا مونه که بخیم مثال میشه آدم میگه یار همزی که واضح تر مثال که است نیه د طور مثال که است وقتی که چیزا که است وزیر اعظم که جوړ شد عمران خان که وزیر اعظم جوړ شد ای به وقت یک دفعه رفته د پیش بن سلمان که است شما خبرن که شاهزاده چیزا که است اختبال و بیش زنده کینگ جوړ نشده فر مثال که است ولیعهد پیش از او رفته که ما که است از برای پاکستان که است چیزا بگیره فند بگیره مثلا که است برای امداد که است رفته این مثلا که است چوټی زی افغانی خور که است کی پوشیدت اونجی پیش بن سلمان که رفته پایق ده بلی پایق ده چوټ که است نولزو گب از منی است مثلا گب امز سید مزمل است که شما او چوټ که است گرفته بروی دروز بن سلمان خو مطلب ولیعهد است خو بادشاه ورخشته اوش کده مطلب پایق بلی پایق نمیله عربا دیگه مطلب استایل خود خو مطلب که میشنه مطلب برای شرافت چی مطلب دیگه تو خو طریقه مهمانی و میزبانی مطلب خود یک خاص چیز داره دیگه تو مطلبی که فولم زو خاص یه خو رفته برای از که امداد بخواه یا خون تا فول مغرور زره کڑک شته روم پایق بلی پایق شته چوات خور کسته فول بلی روی شد کسته بلی روخی
روی بن سلمان است. بن سلمان که است بسیار بد لیده دیگه که است زی ملیتری سکرتری پاکستان را گفتد که وزیر اعظم خربوگی که یار که این که آماده اخلاقیات خلج بلم چوٹ خر کست تاب چوٹ روش کست بله روی ازمایشته دیگه مطلب تو که مثلا دیگه باز پاکستانی هم گیار که است مور سعودی که است مور قد انڈیا که است چیزاونه پاکستان را که است فندینگ نمونه خود مطلب تو برای ایڈوکسی از ملک برای چیزیش که است تو کی رئی کده عمران خانی که مطلب خالی بادی خالی است مطلب برای خواستو وره برای خیرات خواستو رفته برای امداد رفته خواسته غرور و استایل شکسته تو کن بس مقصد دیگه مثال از ما بود که مطلب مردمای که منی پاکستان است کلان نوجوان گروپ که است خاننده طبقه شی بازو کی روش کا دور کسته و دینوان خوبی کسته ور تو اور واوا منم گواه چی شخصیت تو چی مغرور تو رنگ اور دینوان چیزیش کسته نشوم د کی بدمعشا ولا کنزل چیزای خور کسته پور گرفته خود پر باد گرفته انتر کسته رای میگشته دیگه اونا د نظر از نام اور یک پازیتیو کسته چطور نم تو کی چطور سینه تان که مطلب رای میگشته ایر تو نم کی سینه تان که د کجا رفته سینه تان که خیرات خاصو رفته خو بیخی دیگه آدم کسته بد لگیده گفته این چیز کسته تو رو موید نمیدی دیگه توخ کو دیگه مطلب این چیز است که مطلب منی تعلیم از بد قسمتی مطلب خو تعلیمی که مطلب تو د منی اسکولا منی یک تعلیم که تو معاشره میده نه مثلا تو منی تی وی اسکرین که تو منی لیدرشپ که تو اونی نام خو حصه تعلیم است دیگه نال مردم چیزا کسته اونو چیزارم کسته یاد میده اونور کسته دینوان لیدرشپ بد قسمتی منی پاکستان کسته دینوان لیدرشپ دادم شه که اگر تو خود پر گرفتی تو خود مغرور گرفتی تو خود کڑک گرفتی تو خود مطلب چیزا را گرفتی و مطلب یک حصه خوبی است حصه لیدرشپ است ایر تو نه که چه قص هرت منه مردم شرکسته چیزی شرکسته ٹھیک مطلب بریزو دینوان یک فرد تو یک شاید یک چند فالو کنه چند مردمات رو واوا بوگه لیکن او خو که تو معاشره هرت نیو مردم رو که تو هرت منی نه قیمت از خود تو کسته ور چیزش کسته دیگه اینی چیز کسته بعض وقت منی حاضرم کسته ما اوش کدم دیگه مزو خاطر ما مثال عمران خان آوردم که نام گو کسر نگرم که دل آزاری نشنه دیگه منی معاشره مم کسته بعضی اینی چیز است که خود پرو گرفتو خود خورا پراید گرفتو خود خورا کسته فر مثال چیزا گرفتو کسته اینی چیزارم کسته مو خیال نکسته مطلبی کسته اپیل داره تیگان برای بعضی مردم کسته شاید اپیل داره لیکن اون مردم تور کسته هرت نچر که دیگه هم کسته تو اگر تو قوم تو کنو خود خور کسته مثلا کسته تو کنو رویه کسته رفتار کسته مثلا کسته تو کنه دیگه اینی مطلب اینی چیزا بود که مثلا گفتم تو کو مثلا اینجی که مطلب تور تو قوم شم ایڈوکسی کسته ریسپانسیبیلیتی هر سیتیزن است بس مردم از مو کسته اور کسته کم دیگرنگا تو نکیار فرم سال شمو کی د خارج رفتن یا شمو فرم سال کم کی هوشیار مشین یا فرم سال کم خاندین یا فرم سال گو پوزیشن کی میرسن شمو باید لابی کنین تو کو مثلا بس مزو خاطر ما ای ویدیو جوړ کدم که بگم نه یار از این بات کسته شمو باید اینی ترم رکسته باید دور د نظر از ما مطلب شما میتونه قد از ما اختلاف کن ما شما حق اختلاف است دیگه مطلب شما بعد خود ریشن داشته لیکن ریشنالیتی از ما است که مطلب ریزن از ما است که تو باید دور ایڈوکسی بگی و ایڈوکسی لازمی نیست که تو د خارج باشی گو پوزیشن رشته باشی هر کس باید کسته ایڈوکسی شی باید کنه خاص طور پر برای مردم کنه خاص طور پر برای حاضره کی آواز شی نداره آواز نداره کسته دیگه مردمای حتی که منی خودی حاضره برای خودی حاضره کسته ایڈوکسیش نموشه دیگه ما همزو خاطر کسته مقصد این چیزا بود که ای حسابی امتر که ما نگفتم که هر شهری باید چیزش باشه این باید هر حاضره کسته باید فرض باشه که او مطابقی کپاسیتی از خود خو مطابق چیزی خو که فرم مثال اونایی که اگر از تو کده که زیر دست است فرم مثال تو بلیز نکسته میتونی گو کار بیتونی بریز نکسته تو ذمہ داری تم شی که تو ایڈوکسی بریز نکسته ایڈوکسی شکنی و خاص طور پر تمامی حاضره زیر ذمہ داری شو که برای هزارجات کسته ایڈوکسی کنه و ما متر که دوباره گپ خو رپیٹ نم که ایڈوکسی که تو وقتی برای یک ملک منی تو باید ایڈوکسی است تو باید دو حصه داشته باشه یک ایڈوکسی باشه که مردمایی که
چیز است باید اونا برای ازنا تو باید قد ازنا ادوکسیش کنی مثلا همسایه از مو اوغو است بلوچ است پنجابی است دیگه ایرانی است دیگه کس ازبک است تاجیک است دیگه چاینیز است پاکستانی است پنجابی گفتم لیکن پاکستانی علیده است عرباک است دمنی چیز است انگلیزا است رشینز است برای تمام از نباید مو ادوکسی کنی که مو مطلب چرا باید زرجات باشه و زرجات چرا برای فایده از نست حتی که اوغو برای فایده اوغو است دیگه نیر کس برای باید ریسرچ کنی استرانگ کیس جور کنی و کیس خورد باید دیفند کنی ابجکشنز که میشه ابجکشنز تو باید جواب داده باشی دویتن هی ریسپانسیبیلیتی هر چیز است دیونه حصه ازی است که تو بگه یک استیت مو میخوای جور کنی که استیت انسانی باشه که منیزو هر شهری که مثلا منیز جور میشه او مثل یک انسان و که است تریت شنو که است زندگی انسانی داشته باشه او که است بنیادی ترقی از این ملک که است جور میشه و او ملک انشالله که جور شنو او نه صرف رحمت برای سیتیزن خود چه باشه برای حاضر است بلکه برای همسایه هم که است باعث رحمت که است و ملک است میتونه باشه انشالله که است دوستا که است تشکر اگر گو سوال دارین یا شما اختلاف دارین قدم زیگه بیدو کسی از ما که است یا فرمزال شما گو بهتر آیدیا دارین بهتر چیز دارین ما خوشحال میشم که اعتراض شما را سوال شما را اختلاف شما را یا گو آیدیا شما را بشنوم تشکر دوستا